بوری کمتر قره بزن آقا، گره نفس قره بزن آقا. چشم تو در پنجره رو پیش بود، پرده رو بنداز به خدای دختر همسایه نظر مینداز. تو چه همش بوری بلا خدا، جونه موی تو باور کن، آه و ناله را کم پر کن، فکر شیوه ای بهتر کن. دنبال زن ها سگ دو کم بزن آقا، کم ز دل مکن زبان باری ای شاز به پسر، بکن برای خود یک فکر دگر. پدای مشهور را کم تر تو درار، برای خوشگل ها کم شو سر خر. دیگه خریدار زن خانه زن پدای روی تو اونها نمیشن، به دنبال دیگه اونها نمیان، به قربون چشمت اونها نمیشن. دنبال زن ها سگ دو کم بزن آقا، کم ز دلی خوابت دم بزن آقا. موقع بوری کم تر خوری بزن آقا، گر نفسندی از نو بوری بزن آقا. چشم تو در پیش کن، پنجره رو پیش کن، پرده رو بنداز به خاله و دایه دختر همسایه نظر مینداز، نظر مینداز، نظر مینداز، نظر مینداز. جمعتون جمعه جمعتون جمعه، یکیتون کمه جانا، جمعتون بالا جمعه روزگار، جمعه جمال عمتون عشقه. هیکل آقا مال مهوش، می ترسم از دود و صدای جیگه، می قفی بوری افنوان جیگه، چشمت چه دیره باز باش نشابه، قلب مرم کردی چه خوب نشونه، دوای دردی چه درمون داری، میدونی که من مردتم، میدونی زمین خوردتم، میدونی که من مردتم، میدونی زمین خوردتم. من که گفتم با تو هستم، با تو هستم، من که دل را به تو بستم، به تو بستم. تو هرگز نگسستم، نگسستم، با تو هستم، با تو هستم، با تو هستم.
پسر ببین بیرون چه خبره؟ فکر کنم جدیدی باشه. چشم با ما اینجا هستی هم میخواب باشه من چه اتفاقی چه خبره تو یه لایی؟ بسم الله خواهر جلال اینقدر حرف نزن پسر تو چقدر ور میزنی خفه شو دیگه آره دیگه برو شجن شجن قرانی هم جن بوداده که میگن اینه آره اوه. این بونگایی که میگفتی تو این دخمه هاست؟ آره جونم برو جلو بفرما سامه قربون قدمه بفرما بزمجه رو بفا این سینه اسکوپه کیه؟ هیکلش تکه سلام علیکم سلام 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 بشین این دیگه چیه؟ این همون کسیه که قبلا گفتم بقیه افش نمیخوره خودم میسازمه اگه اونم نسازتش من درستش میکنم افر امشب باب بره سر کار امشب خودم میبرمش آقا کنیاک بخور نه بابا چه خبرت پاشو بینم از اول کار خودتو بد سابقه نکن چشما درویش کن آره بره در ببینم من باید اینجا کار کنم آره جونم بس خواهش میکنم که میز منو همین بغل دست تغول بذار آره پسر میشیه قسمت؟ آره اینجا چند قسمت داره قسمت جیب قسمت کیف قسمت کشو قسمت زمینی قسمت هوایی همه اینایی که گفتی همین جاست؟ نه جای معینی نداره زنا کدوم قسمت هم؟ زنا تو قسمت کیف کیف؟ آره راستی کیف مال کیه؟ من میرم تو کیف نمیشه تو باید داری تو قسمت هوایی هوایی؟ آره حالا نمیشه من برم قسمت زمینی؟ نه جونم برای تو زوده هوایی آسونتره خطرش هم کمتره خطر؟ نه اگه یه ذره زرنگ باشی هیچ خطری نداره یه دور میری بالا یه دور میای پایین یه دور میرم بالا یه دور میام پایین آره یه دور میرم بالا ببینم نکنی میخوای دربون آسانسورم کنی؟ نه پسر این کارها نیست یه تیکه تنها دو تکیلی چند تا میری؟ یه تیکه تناب دو تیکیلی چند تا میخ یه دور میرم بالا یه دور میرم پایین خیلی کار ساده یه بله فهمیدم نوکشیه یه تیکه تناب دو تیکیلی چند تا میخ یه دور میرم بالا یه دور میرم پایین به به رجب خیت کردی چه تله ای افتدی یک پدری ازت در بیارم که خودت حس کنی ببینم لابد ساعت کار قسمت هوایی شما از ده شب تا صبح آها آره دیگه به پس همکار قدیمی هستی همکار قدیم؟ چیز دیگه احمق جون یعنی اونایی که شبا میرن کار هر جا دلشون میخواد میخوابن هر چی دلشون میخواد میخورن هر چی دلشون میخواد ور میدارن آره با
پس سابقه داری؟ آره بزن خانه اولاکتیاری از کجاشی دیدی؟ من امشب میخوام کلی کار یادت بدم. مثلا چه کاری؟ یه تکه تنها دو تکیلی دو تا مرد. یعنی چی؟ حال نگاه کن. سیاحت کن، حالا خود بوکچونس رو ببین، الان میره آسمون محکه گرفتی؟ نه تردستیه، نه چشپندیه، محکم بگی سرتن آبو چیکار کنم اینو؟ ببند محکم به دستت بینم. حالا ببین بوکچونس یه پارچه آقا مثل فرفره قل میخوره و قل میخوره و قل میخوره و قل میخوره میاد جلو سام نکن. حالا میچرقه میره آقا. آها خوب بیا. چیکار کنم آخه؟ تو حیکرت خوبه بیا چه چی میکنی؟ آها خوب تو تله افتادی ناکس بگیر بینم یه مشتو یه پر گردنه انتخاب که حال نداری. آها ببین یه تیکه تنها دو تا کلید برمیداری چند تا میخ یه دونه اردنگی میری خونه بابا دوزی یکی دیگه. آها حالا با یه روغن داغ کن یکی به سر یکی به ته محکم بگی که دم بکشه. خدا حافظ. آی بیا آی دعوت کنه. اصلا اون باید کلفت تو باشه. خوشگلم تو بول بپلم. تو باید فقط یه دست لباس قشنگ بپوشی، این پیشبندم واق یه ماچم پوست بکر بده دهن من تو بشی خانوم. او باز دیدید آقا لوس شدی. آخه اگه الان خانوم بیاد چی جوابشو بدم؟ هیچی جونم، خودم جوابشو میدم. اصلا تو رام میگیرم، هر دو تو میشید خانوم. من هوای خانم نمیشم. خب پس اونم طلاق میدم، یه کلفت برات بیارم. اون وقت اگه اون کلفت خوشگلتر بود منو طلاق میدین اونو میگیرین. نه کلفت که اصلا محاله، اگر یک حوریم باشه اونم محاله. اصلا همه چی محاله. بله بله. خب آقا شما از این حرفا زیاد میزنین، باز دیدین شلوغ کردین. خب حالا از این حرفا بگذاریم، بازم وقت داریم که صحبت کنیم. بیاد بریم تو حیا سر نوردگونو بگیریم بیاریم تو اتاق. وقتی که کارم تموم شد وقت دل میدیم و قلبه میگیریم. بریم آقا جون، بودو بریم قربونت برم. بودو بریم قربونت برم. یالا آقا گذاشتیم زود باشیم. احتیاط داری جونم، من زورم ده برابر شده. دریو ببین منو به چه کارایی وامیداری یا قربونت برم.
خونت برم، خونت برم. یه کمر خور شد. وای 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 در ما نکن، ما نکن، زنی ممکنه خانوم باشه. آی خدا ذلیلت کنه. سلام جان. وای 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 آخ کمرم. وای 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 این چه حرکتی؟ چه رفتی زیر نردبون؟ چرا لباسات خاکیه؟ چیزی نیست عزیزم، از اینجا رد می‌شدم نردبون یهو افتاد رو. علی آره تو گفتی و منم باورم. آقا رو میپای، مگه بازم خیال داری نردبون بازی کنی؟ و خانم من چه تقصیری دارم؟ اون تقصیر نداره عزیزم. حالا از این حرفا بگذری، بگو ببینم این کی همراه دوردی. سلام. علیکم سلام. این یه پسر خوب و درستکاریه. اگه نبود امروز کیف منو زده بودن. آوردمش اینجا پیشمون بمونه. خب. برای نوکری که خوبه. آه پس برای نوکری آوردی. خب معلومه، پس برای چی؟ آخه قربونت گفتم که ما نوکر لازم نداریم. من اصلا از ریخت هرچی نوکر بدم میاد. بله آقا میدونم. جناب عالی فرمی خواهید همیشه به جای نوکر کلفت تو خونه باشه. که به سر و کولش بپره. آه باز شروع ولی برای سینت ضرر داره. نمیفهمم تو چقدر کج خیالی. من فقط میگم کلفت برای خونه بهتره. منم میگم نوکر بهتره. زیادی هم حرف بزنی عصبانی میشم، جلو اینا دو تا میزنم تو خونه. زری برو در باز کن ببین کیه. آه مثل اینکه سر آورده. مگه فاتون نیستم؟ ده برو دیگه. خب چشم خواهی شما هاش بادم دعوا دارینه. تو هم اونا رو بذار زمین خسته بشی. برد اونجا برا. خسته شدم. ده برو از دستش دیگه به زمین. خسته شدم. بده من خفه شی. با شما به زمین. چشم کیه؟ بفرمایی آقا چه فرمش دیگه؟ واقع کن دیگه با چقدر لفتش میگی؟ یواشتر حالا با کی کار داری؟ کجاست این آقای نکیه تا چی کمیشه تارت بکنم؟ ای ببینم کجا داری میری؟ میخوام برم پیش صاحبخونه یا روی نکیه. سلام علیکم. منو نیشتسی؟ به جان خودم نه. حالا بگو ببینم با من چیکار داشتی آقا کوچولو؟ این معرفت به من بگی آقا کوچولو؟ من رستم دورون، یکه بزن عرصه میدون، شیر سیرون از قصیبی. حالا که حسابت رسیدم خوب منم دستی. آقای شیر شیران، رستم دوران، اصغر سیبیلیان، آخه حالا این چه کاریه؟ نمیشه حساب من یه روزیه برسیم؟ من این قصاب سر کوچه نیست. ما که باش حسابی نداشتیم. بله؟ حالا بگونم حساب چقدره؟ خوب خواهد تا میزنیم فرصت جلی چپ. الان خفت میکنم یه بگیم دادیم دادیم ای باب بدانم برسیم. نمیفهمم آخه این چه وحشی گیریه در بردیم؟ راست بگی وحشی، ایماره، زن گیری. آقا حرف حسابیتون چی آخه؟ اینجوری که فایده نداره خانوم، اول از اینو یه فت بدم بعد واسه تون تعریف میکنم. بیرون دیگه عزیزم مواظب من باشا. آقای شیر شیران، آقای رستم دوران، از خلصی بیا از همون دور وایس حرفاتو بزن. تا که میترسی چرا دنبال زده مردم میافتی؟ داداش دادی بیداد نداره، حرف حسابم دعوا نداره. درست با زبون خوش بگو موضوع چی شد. به جونتا نباید که به مرد خانوم خون خونه آدم میخوره. آخه میخوام ببینم این آقا چرا افتاد دنبال نوزد ما؟ پسر چرا دریوری میگی؟ کی افتاد دنبال نوزد تو؟ همینطور سیمیلت آقای ما این کاره دیگه تو ها دیگه چی میگی بستا؟ آقا بس دیگه بجب تو همون هندونها رو بعد رو بر تو اتاق یلا خانم اجازه بینی حسابشو برسن. بس دیگه میگم برو. چشم واسه خاطر خانم نبود الان جفت سیبیلاتو دیگه دادم از خب سیبی. اشتباه میکنی، نامزدتون کیه؟ نامزد من فتی، همین کلفت خونه بغلی. به من که عزیز دروغ دیگه. پسر من کی افتادم دنبال نامزد تو؟ چرا شر به پا میکنی؟ آخه آخه از شما قویه، سر پیریو معرکه گیری؟ شما وجه پدر اون هستی، شما باید یه با بچه های محل نصیحت رو کنی. حق با شما آقا جان، خواهش میکنم اونو ببخشید. ای به این خانم که تیر تو افتاده، آخه خانم به این خوبی چه نقصی داره که دلگی میکنی؟ از خراقا راست میگم، بفرمید آقا سرباز بپشید، بفرمید. خیلی خوب، واسه کل رو تو خانومم که شده میبخشمش. اما یه دفعه دیگه دنبال نون زده ما بیافته، دل و روده و سیره و شیردونش کامپلت میریزم بیرون. خیلی خوب آقا بفرمید. قربونه همه گی بده تا یکی. خوش اومدی. خاک بر سرت، به تو هم میگن آدم؟ دروغ بگفت، تو که نذاشتی حسابشو برسم روشی کم بکنم. تو که از حرف داشتی زهره ترک میشدی. در از صورت این آخرین دفعه باشه که حوث هرزگی به سرت زده و الا هر چی دیدی از چشم خودت دیدی. زری بله فورا رجب ببر توی اتاق خودش. اما یه کاری نکنی اینم مثل اونای دیگه فراری بشه ها. وا اختیار داری خانم.
رنج و بلا دیگر به خدا جانم به لب آمد، از بخت سیه در آه و فغان روزم به شب آمد، از خستگی روزانه چو شب شد سوز و تب آمد. جارو کنم و پارو کنم و قالی به تکانم، گختی که سیه می سابم و گشتی به فشانم، در پختن آش بودا دل ماش مشهور جهانم، مانند هبنگ از تو سری خانم به فغانم، بر کله من کوبد لگن و دیگ و چمدان رو ظرفی شکنم، خانم زندم صد نیش زبان فریاد و فغان. از دود چراغ نفتی گردید سیاه روی من چون صورت لولو، دیشب سر گوش خورد کردن انگشت چپم ببرید با تیغه چاقو، وقت گوشت کوبیدم انگشتم بشکسته، این سبزی خود کردم قلبم رو ریش کرده، خورده به دست من دسته، خون به دل من بنشسته، از سهرم کبوغ سک زار و گرفتار و خسته، ظرفی شکنم خانم زندم صد نیش زبان فریاد و فغان. این حرفا چیه زری جون؟ من تو رو دوست دارم، من کشتتم، من مردتم زری جون. زری مامانی ببین قربت دارم، ای من جون بیا جلو میا چه کنی؟ از همون دور حرف رو بزن دیگه، فایدت چیه همش قربون صدقه خشک و خالی؟ ببین آقا چی با پولش پاک داره من از چشمتون میندازه. و خدا چه از خود راضی؟ اول ببین منم تو رو دوست دارم یا نه؟ معلومه از چشمات پیداست که واسم میمیری زری جون، منم تو رو دوست دارم. خوبه بلم کن بس دیگه، برو کنار بذار کارامو بکنم، برو بده من قربونت برم، دستات خراب میشه زری جون، اصلا تو دست به سیاسفید نمیخواد بزنی، خودم همه کارا رو واسه انجام میدم. بخ بخ چه عجب زبونی داری، ما رو از سوراخ بیرون میاری، اما چه فایده سر من که اثری نداره. میدونی چه؟ من که زن تو نمیشم، آقا خودش میخواد منو بگیره. آقا؟ چی گفتی؟ آقا که زن داره، تو رو واسه چی میخواد؟ ده خودش گفته. بگو تو میری دروغ گفتی زبون سو، خانمو طلاق میده منو میگیره. اولا داشت که به تو دروغ گفته، دومندش مگه من برگ چغندرم که بذارم، سومندش از قدیم گفتن کبوتر با تر باز با باز، رجب هم با زری جون قاز با قاز قاز قاز. خب بیل این حرفا قاز، من زن آقا میشم قاز، هیچیز آقا رو بل کنم بیام زن تو قاز بشم قاز. آقا خواسته گولت بزنه، حرفای این مرکه الدنگ رو گوش نکن، دست خانون درد نکنه با این نوچردنش بیشون، به جای این که بری به کارات برسی اومدی پیش این دختره پشت سر من چرت و پرت میگی، یال دوباره گم شو زری جون. خیلی خوب چرا وایسادی؟ چرا نمیری؟ بهت میگم برو بیرون. خیلی خوب، میدونم چی کار کنم، یک آشی واسط بپزم که دو خیلی روغن روش بایسه. چیه داری؟ چرا بیرون؟ من مردم؟ هر چی میخوای به من بگو، مثل برق واسط یا میدم. مامان جون با خوش بگورم چه حرفا میذاره این آقا، قربونت برم بای تو خدا بل کنید آقا. نگاه کن تو که منو کشت آقا، بلم کنید باز شروع کردیم خدایی چه این آقا علاج قربون موش خاطر خدا بلند کنه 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 خدا بل
به به چشم و دلم روشن. آقا این چیز بار بکنن؟ بوش بوش میگرفتم بوش بوشه کجا رفت بوش خانم صاب مرده گربش نرم هست الان میگیرم به دارش میزنم. کجا؟ کجا در رفت؟ بذار من بگیرمه. چرم آقا جون موشری گرفتم. آقا جون موشری گرفتم. منم گربه حرومزاده رو گرفتم. یک موش گرفتنی بهت نشون بدم که در داستانها نخونده باشی. مردشو رو اون ترچه تورم ببرم. خانم به خدا من تقصیر ندارم. خفشو من اصلا کلفت نمیخوام. یالا برو بیرون. خانم اول گربه هر بیرونش کنی. تمام تقصیر تو بدجنسه. من دیگه نوکر نمیخوام. نوکر اصلا یک وجود زیادیه تو خونه. یالا برو بیرون. نه تو رو خدا بخوام. کلفت تو خونه زیادیه آقا. رجب باید اینجا بمونه. زری یالا گمشو بیرون. برو بیرون. ریختشو نگاه کن. عوض اینکه این لباسا رو واسه این بخری حقوق رجب رو بده. رجب باید از این خونه بره بیرون. دم به ساعت های ما رو بیرون میکنم. چشم آقا میریم. تا الان که تو این خونه بند شدیم اولش برای گل روی خانومه، بعدم برای همون موشیه که داشتین شما عقبش میگشتین. نه رجب تو، تو نباید بری بیرون. زری باید بره. اگه زری بره ما به چه دلخوشی تو این خونه بند شیم خانوم؟ ببینم رجب، مگه تو زری رو واقعا دوست داری؟ والا خانم از آقا بپرسید. از آقا چرا؟ واسه این همینی که با ما بده. از کوری چشم تو هم شده وسیله عروسی اینا رو فراهم میکنم. قربون تو حامی نوکرها برم. گم شو. دیدی چه ها شد جان رجب دوم ها شد. مامان دهر ما اون ترسیدم. صد دفعه نگفتم سرزادی تو اتاق من اگه شاد نخ باشم؟ به من هر وقت میخوام بیام پیش تو اول از سلاخ کلید نگاه میکنم. اگه لخ باشی از اون سلاخی خوب هیکل تو برانداز میکنم. لباس که پوشیدی دفعه میکنم میام تو میگم سلام. تو خیلی شیطون شدی ها. این هیکل قلمبه تو من شیطون کرده. نانا جو حالا با رو تخت بشین تو جمجورم بکنم یه نقشه کشتم میخوام بهت بگم. الان میشینم رو تخت زری مامانی یا سیقت کنم دیبه نمانی. خوب گوشاتو باز کن میخوام بگم. ببین این یه کاری که از دست تو برمیاد. با جون و دل حاضرم انجام بدم. سر چه باشد که نثار قدم یار کنیم. این کدو ایست که او یار حسن هم داره. خب بسه گوش کن. امشب خانم مهمونی منزلم نمیاد. قراره که آخر شب وقتی که همه خوابیدن آقا بیا تو اتاق من. واسه چی؟ توف برود بیاد. به جون تو زری اول من تو رو میکشم، بعد آقا رو میکشم، بعد خودم. نه خودم حیف کشته بشم. من اینجا زنده باشم یه نفر نصف شب بیاد پیش تو؟ مگه من حفظ خورمم دختر؟ باز حرفم تموم نشه شروع بازی در بردی؟ بذار حرفم تموم بشه. دیگه چه حرفی داری بدنی؟ حرف نزنم. اگه بخوای دیگه بازی در بیاره حرف نزنم. خیلی خب بگو. اینقدر داد بیداد کردی که یادم رفتی میخواستم بگم. اصلا هیچی نمیگم. حالا چرا قهر میکنی؟ بذار توتی رو بذارم دهنت. هم بکن بکن لبو لبو کن بجو سبه کروچه کروچه بگم. خیلی ببین تو باید امشب بیای تو اتاق من بخوابی. چشم کور از خدا چی میخواد دو چشم بینا؟ نه دیوونه ذوق زده نشو، من که تو اتاق نیستم. تو باید بیای جای من بخوابی که وقتی آقا میاد تو رو جای من عوضی بگیری. واسه چی؟ برای اینکه خرش کنی هرچی پول داره ازش بگیری، بعدم بهش بفهمونی که کسی تا دیگه تنبیه بشه از این کارا نکنه. خوب فکری کردی زری. این بهترین کلکیه برای دست به سر کردنش تا اون باشه که چشمش دنبال تو نباشه. وای آه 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 زن شدن چقدر سخته. خب بذار اینم دیگه سرت بذارم این کارا تمومه. بشین دیگه میشه یه زن حسابی. اینه کجا بردی حقه؟ از سلمونی کرایه کردم. اخ
قد حرف نزن جونوری چیزی دوش نباشه این کار نکنی که آقا بفهمه ها آه خب حالا بلنش یه ذره را برو تا ببینم بلنش شو با پاشن سنه چه این چه وضعه را رفتنیه پا چه را برم زنونه را برو چطوری آخه اینجوری که دل آقا رو ببری فهمیدی؟ آخ دلم رو بردید زری آتش به تون گرفته حالا برو ببین دل تو بردم زری جون خوب شو؟ آره جونم صدات هم نازم دیگه کار تمومه ای بای خدا زری جون سلام اوه سلام سلام الهی که گربونم صدات برم گربونت برم چرا روده به من نمی کنی؟ آخه من خجالت می کشم عینکتونو بردارید تا من روم به شما بکنم آخه عینکمو بردارم دیگه نمیتونم اون صورت ما اون چشمای قشنگتو ببینم چرا دراز شدی؟ من نصف شبا کش میام آقا خیلی خوب حالا که تو دوست داری عینکمو بردارم یه عینک حالا خوب شد؟ ماه شدی آقا جون عینک چیه؟ ببین چشمای شهلا نیست که پشت ویترین گذاشتیم راستی زری جون ببینم چرا صدا دورگه شده میدونی؟ هم سرما خوردم هم عشق شما صدامو کلوف کرده اوه الهی که قربون رو صدای دورگت برم خوش کلم مکتان منو دوست داری؟ مامان جون چه همچی میکنی آقا نکن با معلومه چرا شما رو دوست نداشته باشم از قدیم گفتن دل به دل را داره قلبه به قلبه تمرو دلت برم الهی که قربونت برم آدم تو نامزد بازی معلومه کاری نمی کنه تمام لبتون جاش میمونه به تنم آقا نکن زری اگه من رو پیده کردی کمان جون اگه من رو پیده کردی الان پیدا تو برم زری جا مامان جا جان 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 کمان جان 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 کمان جان مامان جا کمان جا زری جا کمان جا جان جان جا کمان جا مامان جا مامانی الان پیدات میکنم گرفته به زری جون حالا گوش بده عوضش رفتم واسه این انگشتر رو آوردم ببین چقدر قشنگه اجازه بده من خودم دستت کنم جون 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 مامان جون جون چقدر شما خوبی قربون تو کمال خوشگله اون پسری که نمیتونه از این چیزا واسم بخره زری جون ببین به چی میگم تو دیگه اصلا اون پسر رجب رو فراموشش کن جونی خاک بر سرش اون پسرم آدمه آقا جون جون میخواستم یه چیزی بهتون بگم ولی اون نمیشه بگو الهی که قربونت برم بگو خجالاتتی زری جون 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 یه خود پول به هم بدیم برم یه قواره پارچه بخرم اوه الهی که قربون اون پارچهت برم زری جو سب داشته باش خودم میرم بازار مثلا میخرم دو قواره ده اگه ندین قر میکنم آه قر تا روز قیامت باید که قر کردی زری جو بد میدم بیا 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 پول میدم بیا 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 قرار میکنی تو که منو کشتی بگو خوش کلم یه پیرن دیگه هم میخوام یو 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 ببینم حالا دیگه از من راضی شدی آره قربونت برم مردم از خوشی تو چقدر نمک داری آخه من بابام نمک فروش بود خب اگه من نمک دارم تو هم جمال داری کمال داری آخ بیام میمیرم واسه اون کماله قربون اون جمالت اوه جون محکم بگیرش در نه داری این چیه اینکم کو
میندازین یا لاخونم برو بیرون یک همتونم دست خالی برمیگردین. قاسم آقا ما داشتیم مالو میآوردیم یهو تو ماشین خوردیم به طور همون پسر رجبه. هفته پیش من و داخل داخلی خانم رو چوب میزدیم نرده بود داخل کار کیفه شما کنه که همین رجب بردیم ما هم دیدیم هواپسه سرخره کت کردیم و زدیم به چار. بله سگ زد برادر شغاله همه تون سرده یا کرباسی این یکی یه هفته از هر روز میره دم بازار حجره آقا کمال هر روزم دستخالی برمیکرده. قاسم آقا درسته که خیلی خرپوله اما جز چند تا زن چیزی دیگه ای ما در حجرش نایدیم. خلاصه اینجا از دست مردا کاری ساده نشده. اگه میتونی ما رو روز تفید بکنی؟ کار چیه قاسم آقا؟ همون آقا کمال. چی کار چیه؟ آقا کمال گفتم دیگه. باشه اون با من. نه تو دخی با هم مأمور این کارین فهمیدین؟ ما که حاضریم قاسم آقا. نه من فکراشو کردم برو یه قلم کاغذ برده بیا تا باید بگم بارا. بح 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 چه مامانی بل افتخار من و خواهرم از شما دعوت میکنیم که تشریف بیاورید در کافه گل سرخ چپ ببینم رجب. بله آقا چه فرمایش داشتین؟ یه بابا جون تو یه کار خصوصی با دارم. کار خصوصی؟ آب رجب جون. بله حالت چطوره؟ تو خیلی بزر خوبی هستی ها. بسم الله رحمان رحیم دیگه چه کلکی تو کاره؟ شما که قربون دیشون جمع کنیم بریم حالا چطور شو یه دفعه برق برگشت؟ ببین رجب جو رفتار دیشب تو خیلی من عصبانی کرد برای این بود که گفتم برو. اما حالا قدری که هر چی که میگم گوش کن. اختیار داری آقا کمال ما خاک راهیم به شرط اینکه شما با ما راه بیاین. باری شلا رجب خوشم اومد ازم مواجب تو زیاد میکنم. بیا یه کار کوچولی باهات دارم بیا این ربط و شام منو بپوش بپوش جلو. آخه برای چی قربون دیگه آخه و آخه نداره هر چی که میگم گوش کن. چاش آقا قریب گز نداشته باشه ما لباسمون همه پاستوری دست ها. حالا یه وقت هستی باشم حالا برو ایجی سر جای من رخ برو. اولندش که آقا هان شب ما خوابمون نمی دومندش هزار تا کار واجب تر از خواب داریم. سومندش اگه بخوایم بخوابیم میریم تو لونه خودمون میخوابیم. چهارمندش ای خفه خون بگیر اولندش دومندش سومندش بسه به تو میگم برو جای من دیگه بخواب. نه قربون این کار از خوابیدنش حالا برو بیرو برو جو برو جو واسه کار به این سختی همش ده تومن میدین. آره خوابیدنم کار سختیه یه اینم ده تومن دیگه. خوب شد؟ چی چی رو خوب شد حالا حالا خیلی کار داره تا خوب شه. مبلغ ضعیف آقا کمال بیا اینم پنجاه تومن کوسته پشت. حالا خوب شد دیگه حرف نزن دیگه بخواه. ها بالا های سابردت زمین سر بالا سر سابردت به هاون حلو کنم مثل حلو کلای بازی میکنی حلو کلای دیگه بخوا. ببین یه خوابیدنم بیده تو آشپزخونه اش بازی میکنی نون من بیچاره را آجر کن. حالا خورخور کن ببینم یالا خور خور. آخه این چه جور خورخوریه اینجوری ببین آقا کمال شما که خودتون به این خوبی بلدین جای من تا صبح خور و پاپ کنین گیره. ایسا مسخره بازی رو بذار کنار پنجاه تومن گرفتی بازم حرف داری؟ خیلی خوب خور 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 پس پاپش چی شد؟ خور شما میکنیم پاپش شما. دیگه دارم از کوره در بیرم. آخه پسر احمق من باید برم بیرون کار دارم که تو نکرد جای خودم خوابوندم. خب اونجایی که شما کار دارین ما میریم شما اینجا بخوابین و خور رو پف کنین. میخوام برم اذیتم نکن وقتی برگشتم بازم بهت پول میدم. آره جون
چش. خوب شد آقا جون؟ آره جونم، حالا اگر کسی اومد صدات کرد جوابشو ندیا، فهمیدی؟ بله. باریکلا گوشی دستمه. چشم، پس حالا امتحان میکنی؟ بابا جون امتحان نکن، میترسم رفوزه بشم. چم سر به سر من بذار، آخه من اینجا مدرسه است. بگی بخواب دیگه. چش خوابیدم. وقتی صدات کردم جواب نده. آره بابا جون. آره برو خوب کن ببینم. رجب کمان، رجب کمان، رجب جواب نمیدم. پسر جواب نمیدم هم نگو یار شو. رجب آقا، رجب رجب میزه، رجب رجب با منی بی خود صدا نکن، هیچی نمیگم جون کمال جون، جواب نمیدم. منو مسخره کردی یا خودتو زدی به خریه؟ جون زدم به خریه. میگم فقط خور رو پف کن. چشم، بر میگردم پولت بیدم. آم پول. خب من دیگه رفتم. برو. رجب کمال، رجب کمال، کمال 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 کمال. بله. وای رجب چرا اینجا خوابیدی؟ مگه کری؟ میگم چرا اینجا خوابیدی؟ پسر مگه دیوونه شدی؟ چرا جواب نمیدی؟ آخه جواب بدم؟ آقا دوام میکنه خانم. پس آقا به تو گفته که بله خانم. از بس کم حواسش پرت بود کی پولش اینجا جا گذاشت خانم. بفرمی بگیرم. اینم عکس دو نفر خانم خوشگل خانم اینجا جا مونده. سلام مهنجون، حالا چطوره؟ سلام آقا. پس این که رفت زیر لحاف جنابالی؟ این که زیر لحاف خوابیده ها، خودم هم. آره منم. ده؟ پس تو کی هستی؟ والا خودم هم تو همین فکر هستم که اگه اون منم، پس من کیم؟ اگه من منم، پس اون کیه؟ ده برو بدزار حق باز. میخوای دونه دونه موهای سیبیلی رو بکنم؟ بابا شاید دوز باشه. رجب رجب گم شد از این لاف بیرون. سلام عرض چه میکنم؟ سلام و زهر ما کی به تو گفت رو تخت خواب من؟ پس کیف برو برای تو برداشتی؟ برو ای حق باز. این کاغذ مغازه رو کی برای تو فرستاده؟ بلایی به سر اون زنا رو بیارم که توی همه داستانا بنویسم. رجب، بله. گوش کن، هر چی میگم باید بدون چون و چرا اجرا کنی. ببین، این مرد شریف با دو تا خانم خوشگل مشکل توی یه کافه راندوو داره. فوری کمد یه دست لباسهای خیلی قشنگ آقا رو ور میداری و میپوشی. خودم میبرم دم همون کافه یادت میکنم. یکی از اون زنها یه خوده لاغه، یکی دیگرشون همچین چاقتره. میری جلو سلام میکنی میگی من آقا کمال هستم. فهمیدی چی گفتم؟ آخه خانم چطوری یه پولی چیزی خرجی آخه فلانی؟ آخه ما رجب این چیز پولو بگی هر چی قد دلت میخواد برو خرج کن. تو یالا بلند شو. ای سر به سمن برم در دست تو ساغرم می بوسم لب تو را دارم در کف تو جا مرغک من پرنده از همه کس پرنده شورون شد و خنده شورون شد و خنده تو بد
جانا در نگاه تو به دو چشمان دل سیاه تو که به لبخندی برده ای دلم به سر گویت کرده ای بلم زان قد بلند تو گیسوی کمند تو گیسوی کمند تو زان قد بلند تو افتادم به بند تو در دام و کمند تو افتادم به بند تو در دام و کمند تو کمند تو افتادم به بند تو در دام و کمند تو چه خوب و دلبری تو دلان خوشتری به تو شور عشق من که تو شد و شکری تو بهار آرزوی سه چه رو دلم نجوی به کسی اگر نگویرم به تو به تو مویلم به تو به تو مویلم به تو به تو مویلم به تو تو مهی فرشت روی تو گلی بنفش موی چه قدی تو را چه جوی تو گلی گلم به تو که توی گلم به تو به تو مویلم به تو به تو مویلم به تو که توی گلم به تو که توی نیومه به نظرم زنش فهمیده باشه ها نکنه بیاد ما رو نشناسه و بریم نه بابا من به گارسون گفتم از اون گذشته حق و حسابشم دادم اوه مثل که اومد پس من برم و پیرو بفرسم نه میفهمه خودت بشین جای اون اون وقت دخی هم تو ماشین منتظر ما میمون آره سلام علیکم. آقا چه خانوم نوی رسیده از بابا به جا بکردم همه دو خوره رو آقا همه جمع دست داری تو هم دو خور شدی آو ماما اسکیوز می با یه خوراک بر بیاریم با سلام علیکم آه آخ کمان نه خیر بنده رجب بله بله بنده کمال کمالم بده بیام بالا شما بده بیام بالا بفرمایید تا از من استفاده کنی چی فرمودی؟ معذر من معذر ندارم حجره دارم کجاست؟ در منزله منزله؟ بله حجره من در زیر زمین یک عمارت سه طبقه قرار داره آخه چی کار میکنی؟ کار مرتب واردات و صادرات برقراره آخه چیه؟ آها واردات در تجارت ها بر دو قسمه دفعه اول انواع و اقسام ادویه جذب حبوبات نباتات گوسفند وارد حجره میشه اون وقت من و زری به مرگ جفتتون که میخوام زری؟ زری کیه؟ که میخوام سر به تن هر ستاتون نباشه ماشین نویسه ها فهمیدم پس در حجرتون سرگرمی داری؟ نه جون شما مشکله مگه من به این ماشین نویسا اعتنا میکنم به من میگن آقا کمال نه آقا جمال مال دارم منال دارم ولی دلبر ندارم بعد چی کار میکنی؟ بعدش آها ای در گوشت بگم
من این خوب بودم. میخوام بگم براتون ویکسیدی او شامپانی ها. شامپانی میخورید. و اما کار. کار ما از اینجا شروع میشه. تمام این جاتاب و آلاتها رو قاطی میکنی، بعضی ها رو در مایتابه، بعضی ها رو در کماجدان و مابقی رو در قالب بسیار بزرگ که درونش سفید و بیرونش بسیار سیاه هست میریزیم. بعد از نیم ساعت حاضر میشه. خوب. در اینجا قسم اول واردات تموم میشه. همین؟ پس کار شما همینه؟ سب کن مامانی، کجای کاری؟ حالا باید صادر کنویم. چجوری؟ بلش کن، چرت و پرت میگه. آره بلش کن. یعنی از حجره ها به طور موقت خارج میشود. نباتات و گوسفند جات که در قالب به صورت مختلف در آمدن توسط ذری به طبقه دوم نزد آقا کمال برده میشود. اون وقت آقا کمال بی کمال بی معرفت شما؟ نه خیر، آقا کمال. بله دیگه، بله بله، یعنی خودم، یعنی خودم. آقا کمال بازرسی دهنی رو شروع میکنه، بعد میفرسه پایین. اینجا صادرات تمام شده و قسم دوم واردات ما شروع میشود. پس شما اجرتون خیلی بزرگه. نه، یه اتاق کوچولوه. پس طبقه دوم چی؟ ها؟ بله، یعنی حجره ما به اندازه 100 تا اداره است. پس ما میتونیم در حجرتون استخدام بشیم؟ حجره من؟ بله، در حجره شما. آقا کمال تازه عذر ما را خواسته. یعنی عذر شماها را خواسته. شما میتونید در حجره خود من استخدام بشید. من؟ بله. پس من چی؟ تو هم همینطور. اصلا شما چرا کار میکنی؟ نه قرون جفت دون برم. من خیلی شما رو دوست دارم. لابد منو. نه لابد منو. هر دوتونو مامانیا. آدم نباید بین نعمتهای خدا فرق و فرضی بذاره. قرون جرا نیاز. قرون تو گفت. بده قلقه بده. من میخورم به سلامتی جفتتون. سوندم دل داده ی تو افتاده گشتم افتاده ی تو دل داده گشتم افتاده گشتم از قید هستی آزاده گشتم رویت چو دیدم در کوی عشقت با سر دویدم از خود گذرم دست تو جانا تو هستی دلخواهم خود از نیازم و گفتی از قهر و نازد و گاهم زیبا توی تو رنا توی تو شیدا منم من میدانی شادان توی تو خندان توی تو میدانم اسکی منم من خندین منم من میدانی ای شور هستی جویی یاره کستی دل داده گشتم
چودیدم در کویش بر با سر دویدم از خود گذاشتم. من جز تو یارم یاری ندارم، تو با کس کاری ندارم، در از سر زلفت مدد کاری ندارم، جز آرزت شمع شبت کاری ندارم، در از سر زلفت مدد کاری ندارم، جز آرزت شمع شبت. داده ای من بخونم، من میخونم، شما هم دست بزنیم با بشکن. باشه. مال پدرم رو خوردی، باقی اون رو بردی، نصفشو دادی به ملا، نصفشو تنها خوردی، کوف بگیری ایشالله، والدهی مشموشالله، دلم رو کباب کردی، شگرم رو آب کردی، والدهی مشموشالله، من هستم، من از عشق تو هستم. لالای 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 لالای. من که خانم یا چه آخی و این حالی که دارم. سب کن لباسات در بیارم تا راحت بخوابی. من خواهر نمیاد، شما جفتون بریم بخوابیم. من یا اون؟ تو کدومی؟ من اکرمم. منم دخی هم. دخی چیه؟ من. باش. اکرم چیه؟ من. بلا دست بدهید خواب. خوابش بردا؟ بهتر. دخی دوباره قاسم آقا رو خبر کن. قربون پای گوشتالوت برم، چقدر بو میده عکسم. چرا پای ایمان خلقلنگ میگی؟ قربون پای گوشتالوت برم، چقدر بو میده عکسم. چرا پای ایمان خلقلنگ میگی؟ قربون الهی با این پای گوشتالوت اخه. اکی جو فرار نکن، بینه اکی، اکی جو اکی، اکی عجم جو باش روی من چی میدن، عجم دیگه دوردن. اوه کجا نمی در میدید؟ عجم جو پاد بو میده اکرم، همون برو اکرم، کیسه بکش اکرم، روشون به مال اکرم، خواهید بل سرت اکرم، خواهید بل سرت اکرم. چه خبره؟ رجبه رجب این همونی که یه دفعه ما توفا اون سرکستش فرار کردی، یه دفعه من از اینجا فرار کرده. اینا کی هم؟ میگم اینا کی هم؟ دلم به هم خود از این قیافه‌های فک و فامیله دلم. ساکن شما قبایی به هم یه مقبی کو کجاست؟ همه پدرش در بیارم. اینا وای این که همونه جنجو سلام. نمیخوام من جونم در نیست. بابا خوب تو تله افتادی ها رجبا، پوستت غلفتی میکرم. این چه تله افتادم؟
پس این رجبه که از اینجا بر رفت؟ منم نمیشناسمش، نمیدونم کیه. این همون مدماغ ماست که صابونش به طعم همه ما خورده. بچه تازه یه دفعه هم از دست اکبر ریزه در رفته. با تناب میبندیش و فرار میکنی؟ آره؟ الان نشونش میدم که چطوری باید فرار کرد. پاشا جدی که تناب پس ما کار درست شد. با چمال دست عجب و عجب کار با همکارای ما یاد میدی؟ جدی که تناب دو تا میخ یه ماش تناب بری دست بابون برو اون وسط جمعونه داشت رجب و خوب تماشا کن نه تر دستیه نه چشمندی جمال بود جانسا دیگه این توبریا از اون توبریا نیست غلط گرده من نوکر آقا جمالم من خودش میستم ببینم پس تو نوکر آقا جمال هستی خاک بر اون سره خاک بر سره هیچ بیدیم متشکرم قربون همه تو کدوم آقا کمال آقا جمال تاجر معروف دیگه به جونمی خودشه درست شد برا بچه ها همه تو برین سر کاراتو محمود تو همینجا بمون باشه اکبر ریزه تو هم برو سر کاره پس برو محمود بله مواظب باش که دیگه فرار نکنه خواجه جمع باشی برین سر کارتون قاسم آقا تو رو خدا رحم کنی آخه پسر مگه عقل چند بیل خواهد انداختی مینه حکل خانوم پول داد منو مجبور کرد که این کارو بکنم مام دیدیم هم فاله هم تماشا پس دونم داری؟ یه دسته اسکناس 9000 تومانی تو جیبم هست آره من که ده بیست روز اینجا مهمون شما ها هستم با شما ندارم پول لازم ندارم همهش مال شما ها معلومه که خیلی دست دلوازی ها رجب آره جون شما آخه جد من حاتم تایی بوده تو بمیری ایما درست شما دوجا کار میکنیم اما پول مفت از کسی نمیگیریم فهمیدی؟ اگه دلت خوش همینطوری ممکنه با هم پاسور بازی بکنیم چه داره؟ پاسور که خوب نیم من یه بازی شیرینی بلدم چیه؟ چجوریه؟ آخه اقلا دستامو با کن تا من بهت بگم دستتو با کنم بزنی به چاک فرار کنی ها؟ نه جون تو عوضش تو پاها هم ببن آه این شد حسابی باشا بده به ما بینی دیگه باشو وقتی بارکالا بچرخم یواشا آه بچرخ بچرخ بینه بارکالا بازم چقدر گره کور داره خب حالا بله شولا پاتا ببنده بارکالا ببن گوزک نبندیه زده یواش بیرمایی چه همچی پاچه ببندم که ندونی از جا جم بخوری خب بگو بینیم بازی چیه هیچی خیلی ساده هست با چشم بسته نمیشم خسته به حق چیزای نشنیده اگه یه ریزه حافظه داشته باشی خیلی میتونی از این را پول به دست بیاری پسر خب بگو ببینیم چه چیزیه این بازی اینه که یه نفر شرط میبنده و چشماشو میبنده مرتب میگه با چشم بسته نمیشم خسته بعد هر بلایی که رفیقش به سرش آورد نباید چشمشو وا کنم بلشه فقط مرتب باید بگه چی بگه؟ با چشم بسته نمیشم خسته اگه حرف بزنه و چشمشو وا کنه بازی رو باخته ها ای که کاری ناره خیال میکنی مگه بچه شدی دو دقیقه هم نمیتونی طاقت بیاری اگه تونستم چی؟ همه این پولا مال تو همه این پولا مال ما؟ آره حاضری؟ شروع کن یک دو سه با چشمای بسته ایما نمیشیم خسته با چشمای بسته ایما نمیشیم خسته با چشماتو خوب ببن ایما نمیشیم خسته حرف نمیزنی؟
با چشمای بسته آهان با میکنم آه نمیشیم خسته دارم میرم محمودا با چشمای بسته بی خود حرف نزن گول نمیخوره حرف نمیزنه طاقت زیاده ایما نمیشیم محمود جون تو من رفتم محمود با چشم یه سب تو من برای من داری اگه طاقت بیاری تا آخرش هم خیز نکنی پسر ماهی هستی مامون جون تو من رفتم اون وقت نگی یارو به ما زدا مامون ببین چی دارم میگم با چشم بچه نگی یارو نارو زدا با چشم بچه جون محمود من رفتم ما نمیشیم محمود دارم میرم محمود جیم بو ایما نمیشیم خسته خاک بر سر کنه من دارم میرم ایما نمیشیم خسته با چشم بچه محمود نارو با چشم بچه من که رفتم تو بمون رفتم با چشم بچه ایمو نمیشم خسته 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 اخی با چشم بچه ایمو نمیشم خسته اوی با چشم پس اینا در بریم ولی به شما بگم عوضش جاشون یاد گرفتم دیگه چه نشونی از اونها داریم؟ والا یه رئیس داشتم یه سیبیل کلوفته بود یه فینگولی جن بوداده چند تا زنم بودن خوب منو تو عجل انداخته بودن با این توضیحاتی که جنابالی به ما دادید اتفاقا دیشب دی دوز به شیاد در حین سرقت به وسیله مامورین ما دستگیر شدن و همه اونها اینجا هستن خب ببینم آقا اگر شما اونها رو ببینید میشناسید؟ بله خوبم میشناسم پس اجازه بدید؟ بله سرکار ایشون رو به اون اتاق راهنمایی اطاعت میشه بفرد فلش که آوردی سام نگم قاسم آقا رو جنه بوده داره ببین قاسم آقا چطوری؟ آب که سر بالا میره دو مرتبه برمیگرده سر پایین قورباغه ابو عطا میخونه بگو دام میره جمعتون جمعه ها آره فقط تا یکی کم بودی بفرما چرا سرپا وایسدی؟ منتظر اجازه شما بودم بی اجازه شما که من نمیشنم قاسم آقا داشته که نبکن بفرما بگم چایی بیارن صرف شده دستور بدین استکانا رو جمع کنن او خود دماغ و سیبیلا رو دود دادن بگو حالا که دور دور کارکاری خوندن توه اختیار دارین ما کوچیک همه آقایون هستیم خب ببینم چیز میزی میل فرمودی یا بگم براتون بیارم آره تصدق سرتون دیشب تا حالا مرتب تر خوش میشه به رولو برم هی پس سفارشتون رو بکنم خب خوب استراحت کنین خوب استراحت کنین بازم من خدمتتون میرسم آره فهمیدین من رفیق خوبی هم براتون خب سرکار بفرمین شما بفرمین شما برو به جام سرمان اطلاع بده من برم خدمتشون برسم برو دیگه بفرمین خب دوستان رفقا گش تا گش قربون همگی امیدوارم همه اصلاح بشین خداحافظ شما قربان شما خانم اطمینان داشته باشید که ما به این موضوع دقیقا رسیدگی میکنیم مطمئن باشید متشکرم خداحافظ خداحافظ قربان گزارش آماده است بسیار خوب بفرمایید خب اجازه مرخصی میفرمایید جناب سروان همه خودشون بودن با همشون هم سلام علیک و احوالپرسی کردم امری با من ندارین پس همکاری شما با پلیس خیلی متشکریم خدا حافظ خیلی متشکرم قربان شما ساعتون کم نشه مرمت زیاد نگاه کن آقا رو راهنمایی کنید بفرمایید آقا کیف و پولام به درک لباسای نازنینمو بگو آخه همین کاری وایسادی یه فکری بکن چی رو من یه فکری بکنم مگه خودت چی کاری؟ این پسر بی سر و پا رو از تو خیابون پیدا کردی و اردی اینجا که این بلا رو به سر من آورد من این بلا رو سر تو آوردم یا اون دوتا زن که تو رو دعوت کرده بودن یا چرونی های تو با اون ذریع بچه هست چش
چشمت گوشه. هر چی خربزه میخوره پای لرزش هم میشینه. گوش کن چی میگم. آخه بابا جون من، زن من میگم چرا بی خودی پول و کیف و لباسای نازنینم و همینطوری دادی به این پسر دوز برداره ببره؟ رجب دوز نیست. اگه من آوردمش که خیلی خوب میشه. باز از این حقه باز دفاع کن. میبینی که ورداش رفت؟ نرفته آقا. اومد. بیگیر. رجب دوز نیست. بلکه دوز بیگیره. میدونین ما کار میکنیم و یه لقمه نون شرافتمندانه در میاریم میخوریم. حالا اینجا نشو جای دیگه. خانم جون همون لباسای پارماره ما رو بدین دست از سر ما برداریم. عصبانی نشو رجب. من از طرف آقا از تو معذرت میخوام. آخه خانم جون ما به خاطر شما همه چی شنفتیم، هر کاری بگین کردیم. این یکی دیگه آخریش وصله ناجوره. داش رجب نمیتونه دوز باشه. جون خانم نمیدونین چی کار کردم. درد سرتون نمیدم. اون دوتا خانوما که از آقا راندو گرفته بودن تو زرد از آب در اومدن. فهمیدین؟ هر دوشون از طرف یه باند بزرگ دوزا مأموریت داشتن آقا رو لخ کنن. حالا بیا خوبی بکن. لا اله الا الله. خب بگو دیگه. هیچی خانم جون، ما رو مست کردن و بردن توی دخمه. حالا نزن و کی بزن. تا دلشون میخواست منو کتک زدن. مردشورشونو ببره، آخه واسه هیچی. آدرس آقا کمال میخواستن و پولاشو. آها. خلاصه به هر کلکی بود نصف شبی زدیم به چاک و رفتیم کلانتری. کار تموم کردیم. عرض کردم داشت عجب دوز بگیره. خب خانم جون مأموریت ما تموم شد. دستور بدین لباسا رو بیارن و حساب نصابا رو برسن و ما میخوایم بریم. چرا؟ کجا؟ پسر می دیوونه شدی؟ دیوونه شدم؟ دیوونه بودم که هر خور و پف و صد تومن تیغت نزدم. رجب تو حتما باید اینجا بمونی. آره پسرم، اینجا مثل خونه خودت میمونه. تو هم از این به بعد مثل پسر من هست. منم جلوی تو و ظریف به خانوم قول میدم که این آخرین هوسم بود. از این به بعدم کوشش میکنم زندگی بهتری رو برای خانواده خودم به وجود بیارم. آقا جون شما که میدونید، خانمم که میدونن من و رجب هم دیگر دوست داره. بیاید یه کمکی به من و رجب بکنید. اگه راست میگید آنجه، به جای همه این تعارفا یه سرمایه کوچیکی به ما بدین تا هر دومون عروسی کنیم و با هم یه کارکاسبی را بندازیم. همیشم دعاگوی شما و خانوم باشیم. من خواستم همینه بگم. شیطونم. راست میگم. مهینجون تو موافقی؟ بله. چشم. اما به یه شرط این سرمایه رو بهتون میدم. چه شرطی آقا شما؟ به این شرط که بگین اون دو نفر زن خوشکل بودن یا نه. آقا جوان، آقا جوان، آقا جوان. شد شکر خدا در دو علم شد شکر خدا بنچه به بار آمد شکر خدا بخص به کار آمد شکر خدا به کام دل مراب شد دور جهان دیگر نمی نالم از درد نهان بیا بیا و ساقی می به میا کرام ما شد آخر دور زمان بر روی من و تو میخواندم زمانه باز و تا بخوانیم شعری عاشقانه شعری عاشقانه وقت با
دفولومت چپ بزنید، روز طرف سرزب چپ بزنید، تی شده شومه ما چپ بزنید، پر شده جومه ما چپ بزنید، دو عاشق بیدل شد هم دم هم، که آجهن در زش و از غم هم، دو دل بر و دو دل با عشق و صفا، زش و شیدای هر دم زده دم، ای مطرب خدا را باز